جشنی زاد روز شما، در زندگی خوب و خوشترین روز شما. دوستان شما جمع شده در پهلویتان، شادن از آن که روز فیروز شما. دوستان شما جمع شده در پهلویتان، شادند از آن که روز فیروز شما. شادند از آن که روز فیروز شما. زاد روز برایتان مبارک مبارک، شادی همه جهان مبارک مبارک. عالم همه در نظر چی زیباست چی زیباست، این روزی نکویتان مبارک مبارک. دل شادیم از غم همه آزادیم، مایان همه دل شادیم از غم همه آزادیم. تبریک شما گوییم از بزم و طرف شادیم، تبریک شما گوییم از بزم و طرف شادیم. زاد روز برایتان مبارک مبارک، شادی همه جهان مبارک مبارک. عالم همه در نظر چی زیباست چی زیباست، این روزی نکویتان مبارک مبارک. خوشبختی زمان باشه، ما اهلی هنر خواهیم خوشبختی زمان باشه. در زندگی شیرین زیبا و جوان باشه، در زندگی شیرین زیبا و جوان باشه. امروز که روزی جشنی زاد روز شما، در زندگی خوب و خوشترین روز شما. دوستان شما جمع شده در پهلویتان، شادن از آن که روزی فیروز شما. دوستان شما جمع شده در پهلویتان، شادند از آن که روزی فیروز شما. شادند از آن که روزی فیروز شما. زاد روز برایتان مبارک مبارک، شادی همه جهان مبارک مبارک. عالم همه در نظر چی زیباست چی زیباست، این روزی نکویتان مبارک مبارک. به هر چی بوی وطن میدهد سلام سلام، به هر که عشق به ما میدهد سلام سلام. السلام علیکم بیننده ها، تماشابینان عزیزی این شبکه زیبای ما. امروز شبکه ما، جماعه ما در دهه آهلیک برای تبریک کردن سبینایتی که جشن زادروز دارند، از نام برادرانشان که در شهر امریکا هستند، از نام دانیارکه، از نام دلشادکه که فرزندان شهنازایتی هستند، می‌خواهیم امروز سبینایتی را در جشن زادروزشان تبریک گوییم. با ما باشید، ما آغاز میکنیم. رفتیم. السلام علیکم مادران عزیز، پدران مهربان، مهمانان این استراحتگاه زیبای به هوای دهه آهلیک ما. همه شمایان را به امروزه جشن زادروزی خواهر عزیزم و جشن زادروزی سبینایتی خوش آمدید تبریک میکنیم. مرحمت و نجمی امک را تکلیف میکنیم به نظام که امروز جشن زادروزشان است. مرحمت. سبینایتی نزدیکتر بیستیم. شاروخ خاکم مرحمت. سبینایتی زادروز مبارک. امروز روزی میلادی امور را مبارک باید میگوییم. امروز چند ساله شده؟
نه یعنی 15 ساله شارخکه بگذار الان خیلی عاشقیاتان و این خیلی فرزندهای صالح و صالحه این خیلی عائله خوشبخت به چشم نرسد شارخکه الان خیلی خاندانتان پرفیض باشد در این خیلی روزهای خرسندی آمده شمایان هم خیلی روزهای نیکی تبریک کردن نصیب کند جشن زادروز مبارک سبینایتی برای شما سیر آشکار کردن می الان کی آمدگی ما البته از نام دانیارکه دلشادکه از نام فرزندان شهنازایتی که در شهر امریکا هستند شما تبریک میگویم خواهری بجان نزدیکی ما مصلحتچی من هر بار تلفن کرده از حال و احوال ما خبر میگفتگی انسانی که دلشون سفید و همیشه برای ما نیکی را میخواهند خواهری من امروز زادروز دارند رفته گوید که اصلا از زن خوشبخترین دنیا باشند همراهی پادشاه ما قیشه پیر شوند و دم پیری به دولت پیریت یک علم فرزندانشان در اطرافشان پروانه شوند خاندانشان باغچه بچگانه شوند برایشان رسانید دو دیده غمگسار دارد خواهر بوی وطن و دیار دارد خواهر چشمش پر آب است و دیداری گسل صبح است که صد بهار دارد خواهر تسکین دلی امیدوارم خواهر حسن دل و فیض و روزگارم خواهر در دیده من محبت این دنیاست من یادی تو را به دیده دارم خواهر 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 نشانی مادر خواهر بعد از مادر به جان برابر خواهر دل سوزتر نیست به هر دو عالم ای مرهمی در خواهی دادر خواهر امروز روز خرسندی را بار دیگر از نام دادرانتان از نام برادرانتان شما را تبریک میگویم از نام مادرجانی عزیزتان از نام اهل عائله‌تان شخصا از نام شاروخک شما را تبریک میگویم و البته ما یک چند تحفه ها داریم از نام البته دلشادکه دانیارکه نیز میخواهیم برای شما پیشکش کنیم گلدسته زیبا را مهمانان یک قرصک زنیم اگر میسپاریم مرحبا زادروز مبارک مبارک باشد امروز از نام شاروخک برایتان میگویم اگر تیرم به سر بارد تو را من دوست میدارم اگر چرخم بیازارد تو را من دوست میدارم قسم بر کاش و ابرویت قسم بر شعله رویت قسم بر چشم خمارت تو را من دوست میدارم از تا در آمد شاروخک صحبت کردیم هزیل و شاروخک گفتن که اگر همین گردش دنیا گردش فلک باز یک بار دیگر با خواست خدا ما به دنیا بیاییم اگر همین خواهر که اهالی که در امریکا من در هندوستان به دنیا بیایم اگر کافته کافته رفته می با ما علمی کس که یک جای آینه میبندیم رمز محبت من رمز عشق و عائله من باز در روز خرسندیش زر و زیور تیار کردیم آماده کردیم مهمانان قرصک میزنیم شاروخک خودتان میسپاره مبارک باشد گردنمان آیت الله مبارک باشد نسيني العالم ذوبني حبيب سيبني اقول احلى كلام لو الف الدنيا لو مبارکت قرصک میزنیم مینیمه حاضر شاروخک اینجاست دیگه همه خالجان ها زن ها حواس کردن که ما هم جوانی ها با هم خیلی روزها باشد اگر ما هم خیلی سپوچکه و گردنمانه رو میدیدیم حاضر باشد آرزو میکنند که فرزندان ما هم خیلی روزهای نیک برسانند مفته امروز روز خرسندی رو مبارک باد میگیم یک تا پیش از شما تبریک کنید مرحمت خوش آمدید نوری توجیسا مجموعه مکنی شما خیلی الهیم چی نیت کدی باشه نیت شما رسد بچه ما میلویم خوشه پیرشان هم نمیکتیم چی نیتشون باشه نیت شما رسد بچه رحمت تشکر میگیم زادروز مبارک بله نجم بابا نزدیکتر میستیم جشن زادروز مبارک روز خرسندی را مبارک باد میگیم چو سعدی پیر گردی کم نبینی چو حافظ شاد باشی غم نبینی چو جامعی عاقل و فرخنده باشی چو سینا در دل و در دیده باشی امروز نزدیکتر میستیم السلام علیکم جشن زادروز مبارک روز خرسندی را مبارک باد میگیم بگذار حاجی بابا شوید در این خیلی روزهای خرسندی آمده باز شما تبریک کردن گیریم امروز روز خرسندی مبارک باشد همیشه شاد و مسرور خرسند و خوشبخت باشید هیچ وقت خیلی صحت سلامتی شما را ترک نسازد زادروزتان مبارک و حاضر باشد برای سمینایتی از نام شهنازایتی و خواهرشان باز یک دستمانه زیبا تیار کردیم مرحمت برایشان میسپاریم زادروز مبارک
مبارک باشد. نظربک برای باباجانی عزیزشان انگشترینی پله دارند. مرحمت. مبارک باشد. زادرز مبارک. مبارک باشد. مبارک باشد. زادرز مبارک. سعادت خانم حتی پیش از سلامت خودتان تبریک بیاید. مرحمت. السلام علیکم مهمانکای گرامی، شمارتون و این درگاهی سیروچکا نوری دیده تاج سر امروز زادروز پرچم لین خط بدره چه نیتتون باشه نیتتون برسه آیتین که خوشه پیر شده همه وقت روزای خورسندیه بینه انا که خورسند شده گرده سبین دخترون لین خط بدره چه نیتت باشه نیتت برسه سری اکیم با سری من با سری دلیل با سری خوارو با هم به ساق و سلامت باش چی نیتت باشد فقط نیتت برست بچه فقط روزای خورسندی بین هیچ محل خارزاری نبین من اکیم با چی رو دکیم با فخر میکنم کی اکیم کیا من این تو کسی دستشو مکته گشته اکا جان شما بایم رحمت همین دختره که من حرمت عزت تک قنات کده گشت اکا جان خوش آمده تا نور دیده تاج سر هم یکاتون با از رحمت و البته مادری عزیز و ارزنده و زیبنده برای دخترشان این صفحه های زیبا دارند تقدیم میکنند. مرحمت. مبارک باشد. سلامت خانه تبریک میکنیم. مرحمت. السلام علیکم مهمانکا خوش آمدید تا تاجی سر میکنم حرمت کد آمدید تا شما خدا حرمت کنم همه جان و جانان در این کاشانه سیروچکا همه از دل جان در این کاشانه خوش آمدید تا نور دیده تاجی سرگیرتون خورده شنیدتان تبریک میکنم نجیم علیم صد بدارید هیچم کسل نشید منو نترسید صد بدارید. رحمت. نجیم بابا امروز در این آیله بسیار هم روز خورسندی بوده است. باز یک فرزند بازاربای نیز در این خاندان جشن زادروز داشته. کنی بازاربای الان کسم زادروزشان بوده. خدا کند که کلان شود صاحب معلومات عالی گردد و در این خیلی روزهای خورسندی تبریک کنیم. آنکه دور شوخی هاشون است باید شوخی کنند و شاروخ خان سبینایتی برای شما آرزو میکنیم مانند امروزه نجیم بابا پیر شده در این خیلی ارداخ فرزند و نبیره شده گشتن نصیب کند. حاضر ما امروز یک تونه دو تا تورت را میبریم یک جای از آن شیرینی میبریم. پیش از آن باشد مهرانگیزایتی میخواستن با ما صحبت کنند. مرحبا. السلام علیکم خشت تبارم هم یکاتون خوش آمده به درودی زادروزی پدرم برای درودی سازروزی تبینه تبریک میکنم. خوش آمده نوری دیده تاجی سر میگویم پدرم پرابالم شمایه تمام وقت و اقبالم شمایه منم داراترین عالم و دنیا که آخر سعادت و مالم شمایه. دادا جان تبریک میکنم سر بدرایه هیچ وقت کسل نشوه پاچتون بخور نکله تا دنیا باشه دادا جان همه وقت سری مامان بسایبان شوه دادا هیچ وقت کسل نشوه خسته نباشه پدر جان
روزی کنه امسال ماها رویم الهی زیارت و رفتن نصیب گردونه. رحمت تشکر میگویم. مرحمت. سنجرکه شما تکلیف میکنیم در این اولاد و سلاله که از آن سخندان ها. سنجرکه مرحمت. آوازی ما رفته است پشیمان با مرحمت. نشستم از دام خودم، از دام اهل اولیا پاچه هم رو تبریک میکنم، خواهرجانم رو تبریک میکنم. خوش پیر شوم، خودم که خوش پیر شوم. پاچه و چی نیت دوره نیتاتون برسه یورتوی مسافری و یکی کاراشون با آمد. همین خودم فقط توی تماشا شده خوش خورسندی کرده. من خیلی دماغ چکم این زور شده زیاد شده، این زیاد شده و کم نشه. حسین رحمت جوشم. رحمت تشکر. صادریز مبارک. و البته همه ما یک جویا چهارخکه سبینویتی شمایان نشیم با سلامت خونه. همه ما یک جای به نزدی تارت نزدیکتر میرویم، از شیرینی میبوریم، تناول میکنیم. بگذار حیات پر از شیرینی ها، پر از خورسندی های زندگی باشد. مرحمت. شیرینی مرحمت. Стали звезды на год взрослей, лик сорвался с календаря, но не стоит грустить зря. Собираются все друзья, друзей вокруг, тем моложе сердце стук. С днем рождения, днем рождения, любви до головокружения مبارک باشد. صادریز مبارک. и самых преданных друзей. Телеграммы летят в окно, пусть порой не всегда везло. Не печалься и не жалей, сколько будем жить. Днем рождения, успеха, радости, везения, любых желаний исполнения, سلفی آمد. السلام علیکم. چکار شما؟ شعر ازیاد کرده شدید می؟ حتی خشود که تبریک کنیم کنیم؟ السلام علیکم مهمانان عزیز، مهمانان اکرامی. من امروز روزی نجمه دیراجل شو اومد آقاتون با تاجی سر همین ساخ سلامت باشدون هماتون شده است. خداگاهتون با شکر گجان باشدون، ساخ سلامت باشدون. خدا همه چنو همه نچه، فقط روزای نقضاتون بشینم میبخشتون من. حاضر سیفی دینمک در اینجا دخترتان گویم خطا نمیکنیم. از سبینیتی میگویم برای پدر شعر خوانید. برای پدر چقدر نیت کنیم. در تشنگی دریاست، پدر در تنگی ها دنیاست. پدر داغ، پدر درمان، پدر روشنگری دل هاست. پدر هم مشکل آسان است، پدر هم مرهمی جان است. اگر خرسند کند ما را همان دم چهره خندان است. پدر باشد نباشد غم، پدر باشد نباشد غم، نباشد مشکلات هر دم. پدر نیروی فرزند و پدر یک عالمی بیغم. پدران هستند که فرزندان بیغم زندگی میکنند، بیغم حیات خود را پس سر میکنند. پدران شاهستون خاندان هستند. سیفالدین نمک هیچ وقت اثر فرزندان کم نشوید، همیشه صحت سلامت دعاگوی فرزندان باشید. امروز روز خرسندی را در این اولاد و سلاله مبارک باشد میگویم. البته این لحظه نوبت را به رقص و بازی خرسندی بدهیم. مادران را میخواستیم در این باغ زیبای امروزه به رقص و بازی تکلیف کنیم. سرودهای شوخ را برای شما میمانیم.
برسید ماشاءالله شب من تاریکی با من باشی عشقم تو یادم تیکه به یاد تو هر شب آسون میردیسم جای تو قلبم مالی عزیزم جیگر من سر من شب و بیا بسوی من دل من دیدار من مهراب خوشگل شبای من جیگر من سر من شب و بیا بسوی من دنیای من دیدار من مهراب خوشگل شبای من من بیننده های عزیز تماشابینان امروز در این کاشانه زیبا در این باغ استراحتی سبینایتی را در جشن زادروزشان تبریک کردیم. همراه شمایان اینقدر روز خرسندی این سلاله را البته به هم دیدیم. با ما باشید با شبکه شهنام و البته خود را احتیاط کنید.